که بتونه باز فیلم بسازه و یک عده‌ای، ما نزدیک 300-400 نفر داریم کار میکنیم در مجموعه آنتالیا و داریم زندگی میکنیم. این تهیه کننده باید پولش رو در بیاره که فیلم بعدیش رو ادامه بده. سرمایه‌گذاری دوباره. خواهش میکنم از هموطنای عزیزم، همونجور که هنرمندای داخل ایران وقتی فیلمی رو میسازن به بازار میدن، التماس میکنن کپی نکنید. شما 4-5 هزار دلار برای اینکه دانلود کنید پول اینترنت میدید. 4-5 هزار تومان. 4-5 هزار تومان ببخشید. خب برید 3000 تومان. از بس طبع پدر من بالاست، همش با دلار کار. 3000 تومان فیلمو بخرید. به ما هم کمک میشه، به تهیه کننده هم کمک میشه. یه خواهش دیگه هم که دارم، میدونم وقت ندارید. نه وقت داریم آقای عقیلی، ما با شما خواهیم بود. منتها داریم به لحظات تحویل سال نزدیک میشیم. پس برای یه آرزو بکنم. بفرمایید. برای اینکه سال جدید میاد آرزو میکنم ملت ایران که اهل صدقه هستند و برای رفع بلا صدقه میدن، هر کدوم همت بکنن 1000 تومان امسال عیدی بدن به محک برای بچهای سرطانی. خیلی ممنون. خب دوستان، با عزت شما خانم چمنما و آقای عقیلی عزیز، داریم به لحظات تحویل سال نزدیک میشیم. با هم میریم و نگاه میکنیم به قسمت مخصوصی که برای سال تحویل در نظر گرفته شده و دوستان عزیز در کنار همدیگه باشید، در کنار خانواده‌تون اگر هستید، هوای بزرگترها رو داشته باشید. اگر عزیزی، اگر میدونید اقوامی، فامیلی، دوستی همین الان در نزدیکی شما هستش و تنها هستش، به دادش برسید، برید باهاش باشید، بچه ها رو دریابید. عید برای بچه ها خیلی زیباست. برای اینکه در این لحظات با هم همگی با هم خوش باشیم، دلهامون رو صاف بکنیم و آرزوی محبت و دوستی برای همه عزیزان در هر جای دنیا که هستن. دنیا مرز نداره، دنیا زیباست، همش زیباست. گل آوردم بابا، سنبل آوردم بابا، موسمه که میشه شو خوشی کار منه، تا بخوای یاسمن و سنبل و گلبار منه، همون نوروز اومده خرم و پیروز اومده، همون نوروز اومده خرم و پیروز اومده. اومدی، خوشی اومدی، صفا آوردی، خیلی وقته که همه منتظریم، همگی چشم بدریم که بهار از را بیاد، امون نوروز برسه، از راه دور برسه. قنچه ها باز بشن، همه مردم شهر دست به دست هم بدن، مشغول کار باشن. بازم بهار شد آدما، شد فصل کشت گندما، عید اومد و عید اومد، سکه و سیب و سنبل، سبزه و سنجد و گل، اسفند دونه دونه، اسفند 33 دونه. باز بوی خوب پونه، عطر گل بابونه، نه چک زدیم نه چونه، بهار اومد تو خونه، نه چک زدیم نه چونه، بهار اومد تو خونه. آخیش خسته شدم، یعنی همه کارم ولی انجام شد، هر کاری که باید برای تحویل سال میشد و کردم، الا یک کار، خودم آماده کنم، خوشگل کنم برای اونی که 1 سال منتظرش بودم. موسمه که میشه گلپونه ایجاد میزنه،
میزنه گل پونه نعنا پونه ریزه پونه تازه پونه سمنوی داد میزنه آی سمنو آی سمنو مال بای حفصین سمنو هر زنی پیر و قدیمیست بود حفصین او سنجد و سیر و سماق سبزی و سرکه سمنو امو نوروز اومده خرم و پیروز اومده امو نوروز اومده خرم و پیروز اومده ماشالله ماشالله آدم حس میکنه خودشو تو آینه میبینه این دستا چروکم با اومدن عمو نوروز درست میشه همه چی که درست شد سفره حفصین همه چی جا سر جاش فقط چایی که باید دم کنم و قلیونم و چاق کنم که اونم خسته شدم دیگه حالا یه دراز بکشم این پای درد گرفته تا اومدن عمو نوروز یه چرت بزنم شاید سر حال تر شم آخیش خوشگلی اصلا خیلی خوب این لباس نو این سفره حفصین آدم حس میکنه حالا نوبت این خونه است برم برای اهالی این خونه برکت و سرسبزی ببرم گل آوردم بابا سنبل آوردم بابا موسمه که میشه شو خوشی کار منه تا بخوای یاسمن و سنبل و گلبار منه امو نوروز اومده خرم و پیروز اومده امو نوروز اومده خرم و پیروز اومده این که گلبانوی عزیز خودمونه هر زنی پیر و قدیمیست بود حفصین او سنجد و سیر و سماق سبزی و سرکه سمنو امو نوروز اومده خرم و پیروز اومده امو نوروز اومده خرم و پیروز اومده گلبانو پیرن اطلسی گیس گلابتون آخه میدونم این روزا کار زیاد خستت کرده باز لحظه سال تحویل شد و خوابت برده خب اشکال نداره ما خیلی وقت منتظر همین شاید سال دیگه بیام بیدار باشی چشمم به جمالت روشن بشه موقع دید و باستی همه را باید بوسی بوس خوب است به رویی که بود همچو هلو نه به رویی که پر از اخمه و چرکه یارو بچه ها با رخت نو مثل آب رو با میشن هی خونه خاله و خانباجی میرن تا در اونجا بخورن شیرینی و عیدی میگیرن
هرکی عیدی نگرفته به سر قوز اومده، همون نوروز اومده خرم و پیروز اومده، همون نوروز اومده خرم و پیروز اومده. موقع دید و بازی همه را باید بوسی، بوس خوب است باز دوباره خوابم برد و همون نوروزم اومد و رفت. ای داده بیدم، ای داده بیدم، باز باید 1 سال منتظرش بمونم تا بیادش. ولی اب نداره، آدم به امید زنده است. ببین چی کار کرده برام. 1 سالم منتظرش میمونم. آدم با ارزش انتظار رو داره. امید، آدم با امید زنده است. پاشم خونه تکونی دلمو بکنم، پاشم خونه تکونی دلمو بکنم. زن و مرد و بچه و پیر و جوان دست به دست هم دادن، همگی شادی کنون میزدن میرقصیدن. آی بهار آهای بهار. اومدی خوشی اومدی صفا آوردی، خیلی وقته که همه منتظریم، همگی چشم بدریم که بهار از را بیاد، امون نوروز برسه، از راه دور برسه. قنچه ها باز بشن، همه مردم شهر دست به دست هم بدن، مشغول کار بشن. بازم بهار شد آدما، شد فصل کشت گندما. عید اومد و عید اومد، سکه و سیب و سنبل، سبزه و سنجد و گل، اسفند دونه دونه، اسفند 33 دونه. باز بوی خوب پونه، عطر گل بابونه، نه چک زدیم نه چونه، بهار اومد تو خونه. نه چک زدیم نه چونه، بهار اومد تو خونه. آمد بهار جانها، ای شاخ تر برقصا، ای شاخ تر برقصا، ای شاخ تر برقصا، جان پدر برقصا، جان پدر برقصا. از پا و سر بریدی بی پا و سر برقصا، ای خوشگم